اول تسالونیکیان 2:1-12. از شریف گفتم بخونن که یه مقداری واضح. خود شما ای برادران میدانید که آمدن ما به نزد شما بی نتیجه نبود. برعکس، پس از آن همه بدرفتاری و اهانت که در شهرهای فیلیپی دیدیم، چنان که اطلاع دارید و با وجود مخالفت‌های شدید با کمک خدا دل و جرأت یافتیم. پولس رسول داره اشاره به اراده خدا میکنه. پولس رسول هر حرکتی که انجام داده اراده خدا در اون بوده، همین دلیل شجاعت شده. گاهی هستش که ما تصور میکنیم که یک گناه کوچیک، یه دروغ کوچیک چه آسیبی میخواد به ایمان من بزنه. چاره ای ندارم، الان میخوام برم سر کار، حالا یه دروغ بگم، اینجا یه دروغ بگم که این اتفاق بد برام نیفته، یه گناه کنم، یه ریا کنم، اما آسیب به ما خواهد خورد. با سلیمان در کتاب جامع 10:1 اعلام میکنه، همانطور که مگس های مرده بذارید من عینکم رو، چشمای ما داره کم کم جوون میشه، همانطور که مگس های مرده شیشه عطر را متعفن میسازد، یک عمل کوچک احمقانه نیز میتواند حکمت و عزت یک شخص را از بین ببرد. زمانی که من سازش با گناهای کوچکم میکنم، ما ریشه های گناهای بزرگو میزنیم، ریشه های گناهای کوچک تو زندگی اونم باید بزنیم تا بتونیم زندگی سالم و موفق داشته باشیم. بله، دل و جرأت یافتیم که انجیل خدا را به شما برسانیم. اصرار ما به شما از روی ایمان غلط و یا ناپاک نبود و ما سعی نداشتیم کسی را فریب دهیم، اما چون خدا ما را لایق دانست و انتشار انجیل را به عهده ما گذاشت سخن میگوییم. چرا پولس این گونه صحبت میکنه؟ پولس داره کاملا از قلب خودش شفاف صحبت میکنه، میگه هیچ هدف بدی ما نداشتیم، ما میتونستیم طوری با شما صحبت کنیم که رضایت شما را به دست بیاریم. میگه به خاطر رضایت شما با شما صحبت نکردیم، به خاطر رضایت خدا با شما صحبت کردیم. یعنی رضایت خدا اول قلم روی زندگی ما شد. گاهی هست ما تصور میکنیم اگر فرزندان خودمون رو داریم تعلیم میدیم که حتما باید با هوشیاری باشه، نه با تلخی، مذهبی تعلیم ندیم، پس مواظب باشیم نکنه بشکنه. داره میبینیم گناه میکنه، ما گناه اون رو به رخش میاریم، ما میگیم این گناهه، ولی باید یاد گرفته باشیم که چگونه کمکش کنیم که توی اون گناه نیسته. اما اگر من خودم با گناهی سازش کردم و در مسیر گناه دارم هم قدم هستم، به بچه‌م میگم این گناه رو نکن، هرگز تأثیر نخواهد گذاشت و ما آسیب میخوریم. بله، منظور ما جلب رضایت انسان نیست، بلکه ما میخواهیم خدایی را خوشنود کنیم که دلهای ما را میازماید. اینو به عنوان پرچم ایمانت همیشه بلند کن تو زندگی، که اول رضایت خدا باشه. توی رضایت خدا رضایت خلق خدا هست، رضایت تو هم هستش، مشروط برای اینکه مذهبی فکر نکنیم. بله، شما خوب میدانید و خدا شاهد است که ما چاپلوسی نکردیم و سخنان ما از روی طمع نبود و به هیچ وجه ما جویای احترام و ستایش مردم شما و خواه شما و خواه دیگران نبودیم. اگرچه ما به عنوان رسولان مسیح حقی به گردن شما داشتیم، ولی مانند مادری که فرزندان خود را پرورش می‌دهد با شما به ملایمت رفتار کردیم. یعنی با دلسوزی کامل عمل کردند. بله، و با احساسات و به خاطر علاقه‌ای که نسبت به شما داشتیم حاضر بودیم نه فقط انجیل خدا را به شما برسانیم، بلکه جان خود را نیز در راه شما فدا سازیم. آیا پولس رسول شخص موفقی بود؟ پیروز شد به نظرتون یا نه؟ با همه این سختی‌ها پیروز شد؟ تو پیروز خواهی شد. برکش بسپار دست خدا، بگو امروز، بگو خداوند من میخوام اراده کامل تو رو انجام بدم و بعد میخوام خداوند ریشه گناه، ریشه بدی ها رو به من نشون بدی، چون قراره من نمونه بشم توی این دنیا که تو رو ببینن. بله، چون شما برای ما بسیار عزیز بودید. ای برادران، به خاطر دارید که ما چگونه کار میکردیم و زحمت میکشیدیم و شب و روز مشغول کار بودیم تا در موقع اعلام انجیل خدا در میان شما بر هیچ کس تحمیل نشویم. هم شما شاهد هستید و هم خدا که رفتار ما نسبت به شما ایمانداران تا چه اندازه پاک، درست و بی‌عیب بود. شما خوب می‌دانید که رفتار ما با فرد شما درست
مانند رفتار یک پدر با فرزندان خود بود. پس کسی که اراده خدا رو میخواد دلسوزه. کسی که اراده خدا رو میخواد این نیستش بگه من اراده خدا رو میخوام، بعد با تلخی بیاد رفتار کنه، عمل کنه. شخصی که مطیع اراده خدا هست کاملا درک میکنه با محبت و با عشق. سپاسگزارم. بقیه‌اش رو بخونید. چند تا آیه دیگه مونده؟ یه آیه دیگه هم بخونید. حالا برای یه آیه بریم با هم نکته هم داشته باشیم. ما شما را تشویق می‌کردیم، دلداری می‌دادیم و موظف می‌ساختیم که زندگی و رفتار شما پسندیده خدا باشد، آن خدایی که شما را به پادشاهی و جلال خود دعوت می‌کند. آمین. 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 آمین.